به نام خداوند بخشاینده مهربان. الله معبود راستین است، هیچ معبود به حق جز او نیست. زنده، پاینده و قایم به ذات است. نه خواب سبک او را فرا می گیرد و نه خواب سنگین، و لحظه از تدبیر جهان هستی غافل نمی ماند. آنچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست. کیست که نزد او به جز فرمانش شفاعت کند؟ گذشته و آینده آنان یعنی بندگان را می داند و آنان به چیز از علم او احاطه و آگاهی نمی یابند مگر آنچه خود الله بخواهد. کرسی او آسمان ها و زمین را در بر گرفته است و نگه داشتن آنها بر او سنگین و دشوار نیست و او بلند مرتبه و بزرگ است. راست گفت خداوند بزرگ.